به نظر شما آیا استرس ما رو میکشه؟ آیا شما از این دسته آدمایی هستید که همیشه مضطرب و نگرانید؟ در این صورت این ویدیو مال شماست. توی این ویدیو قرار راجع به این صحبت بکنیم که استرس چی هست، چرا استرس میگیریم، آیا استرس ما رو میکشه و چجوری میتونیم با استرسمون مقابله کنیم. شارون هارش توی تتاک خودش که بیش از 7 میلیون بار دیده شده به این اشاره میکنه که استرس چی هست و چطوری به وجود میاد که ما بهش اینجا اشاره میکنیم. خب حالا استرس چی هست؟ آخرین باری که هیچ کاری انجام ندادین کی بوده؟ استرس یا اضطراب حالتی هستش که ما خودمون رو توی یک چالش شغلی، عاطفی، جسمی تو روابطمون قرار میدیم و این استرس و اضطراب بیشتر از این که یک مسئله عاطفی و احساسی باشه بدن ما رو هم به خودش درگیر میکنه و در واقع ارتباط فیزیکی با تمام بدن ما داره. چگونه اضطراب روی بدن تاثیر میذاره؟ غده آدرنالین شما هورمون‌های استرس آور رو آزاد میکنه که دو تا هستن، کورتیزول و اپینفرین که شناخته شده هست به آدرنالین و نورپینفرین. آدرنالین باعث میشه که قلبتون سریعتر بزنه و در گذر زمان باعث فشار خون میشه. کورتیزول میتونه باعث اندوتلیوم یا پوشش داخلی عروق خونی بشه که در واقع به همون معناست که رگاتون بسته میشه که هر دوتای اینها با هم باعث ایجاد سکته قلبی میشن. حالت دیگه ای که استرس میتونه روتون تاثیر داشته باشه اینه که وقتی که در یک شرایط استرس‌زا قرار میگیرین نورون‌های مغزتون پیام میفرستن به رودتون و شما احساس دلپیچه میکنید که باعث ایجاد دلشوره در شما میشه. سندرم روده تحریک پذیر برای شما رخ میده، اسید معده‌تون بیشتر میشه و همچنین باعث میشه که سوزشی رو سر معده‌تون احساس بکنید و باعث تغییر میزان باکتری در معده‌تون میشه. حالت سوم اینه که تمایل به خوردن غذای بیشتری پیدا میکنید که این باعث ایجاد چربی روی شکمتون میشه. حالت چهارم استرس به سیستم ایمنی بدنتون هم تاثیر میذاره، باعث میشه که مستعد ابتلا به عفونت‌های بیشتری بشین و دوره نقاهت و درمانتون هم طولانی تر بشه. اضطراب به حالت‌های دیگه‌ای هم باعث ایجاد آسیب بدن میشه، مثل ریزش مو، اختلال در میل جنسی، سردرد، گرفتگی عضلات، اختلال در تمرکز، خستگی مفرط و تحریک پذیری و آکنه زدن. حالا سوالی که پیش میاد اینه که پس استرس ما رو میکشه؟ چطوری با استرس دوست باشیم؟ خانم کلی مکگونیگال توی تتاک خودش که بیش از 32 میلیون بار دیده شده اشاره میکنه که یه مطالعه توی آمریکا انجام شده که بیش از 30,000 بزرگسال آمریکایی را به مدت 8 سال مورد بررسی قرارشون دادن و ازشون این سوالا رو پرسیدن. سوال اول این بوده که آیا در سال گذشته استرس زیادی رو تجربه کردی؟ سوال دوم این بوده که آیا فکر میکنی که اون استرس برات خیلی زیان آور بوده و به سلامتی ضرر رسونده؟ بعد اومدن آمار مرگ و میر رو برای این افراد شرکت کننده در این مطالعه مورد بررسی قرار دادن که ببینن آیا کسی از این افراد مرده یا نه. نتیجه‌ای که بهش رسیدن این بوده که 43% از افراد که سال پر استرسی رو تجربه کرده بودن بیشتر از بقیه در معرض مرگ و میر قرار داشتن. اما این فقط برای اون دسته از افرادی بوده که علاوه بر این که سال پر استرسی رو داشتن این باور رو هم داشتن که استرس برای سلامتیشون ضرر آوره. از طرفی دیگه آدمایی که استرس رو تجربه کرده بودن ولی این باور رو نداشتن که استرس برای سلامتیشون زیان آور هست کمترین میزان مرگ و میر رو در کل اون افرادی داشتن که این مطالعه داشتشون انجام میشد. جالبه نه؟ در واقع ترس از این که استرس برای بدن و سلامتی زیان آور هست باعث ایجاد 20,000 مرگ و میر در آمریکا به صورت سالانه میشه که در رتبه 15ام علت مرگ در آمریکا قرار داره. خنده داره نه؟ علت مرگ ترس از استرس. اما آیا تغییر عقیده نسبت به استرس شما رو سالم‌تر میکنه؟ جواب این هست که بله. وقتی که شما ذهنیتتون نسبت به استرس رو تغییر میدین میتونین مدلی که بدنتون نسبت به استرس واکنش میده رو هم تغییر بدین. همینطور که در تصویر بالا مشاهده میکنید وضعیت داخلی رگ‌ها رو نشون میده وقتی که شما استرس دارین که چطور رگ‌هاتون تنگ‌تر میشه که این میتونه باعث ایجاد سکته قلبی بشه مخصوصاً برای افراد بالای 50 سال. و در حالت دوم رگ دوم رو نگاه میکنین که این خیلی در حالت عالی و خوبی قرار گرفته و در این شرایط کسی که اینطوری با بدنش رفتار میکنه باعث میشه که حتی تا 90 سال هم زندگی بکنه.
بکنن. در واقع این دسته دوم افرادی هستن که فکر میکنن که استرس میتونه باعث ایجاد انگیزه برای انجام کارها بشه، به جای اینکه به این فکر بکنن که استرس گرفتن برای بدنشون ضرر آوره و ای وای دارن به مرگ نزدیک‌تر میشن و به این باور برسن. پس خوشبینانه تر بهش نگاه میکنن، طور دیگه ای به استرس نگاه میکنن و همین باعث میشه که بتونن تا 90 سالگی هم عمر بکنن. پس در واقع اونطوری که شما فکر میکنید نسبت به استرس مهم و تاثیرگذار هست بر سلامتتون. پس دفعه دیگه که مورد استرس واقع شدین به خودتون یادآوری بکنین که این بدن منه و با نشون دادن این علائم داره به من میگه که من توی شرایط استرس‌زایی قرار گرفتم ولی میتونم از پس این چالش ها بر بیام. وقتی به استرس اینطوری نگاه بکنید بدنتون هم شما رو باور میکنه و میتونید پاسخ سالمتری به استرس بدین. حالت دیگه ای که استرس براتون ایجاد میکنه اینه که شما رو اجتماعی تر میکنه. پس میتونید وقتی که استرس گرفتین اینجوری و با این نگاه مثبت به استرس گرفتن نگاه بکنید. بذارین بهتون یکم راجع به هورمون اکسیتوسین یا اکسیتوسین توضیح بدم که این هورمون همین هورمون نوازش هست. و چرا بهش میگن هورمون نوازش؟ به خاطر اینکه یکی از وقتایی که این هورمون ترشح میشه وقتیه که یک نفر دیگه شما رو بغل میکنه و داره نوازشتون میکنه. اکسیتوسین یه هورمون عصبیه که غریزه اجتماعی بودن شما رو تنظیم میکنه، باعث میشه که بخواین روابط عاطفی قوی داشته باشین، بخواین روابط فیزیکی داشته باشین، حس همدلیتون رو تقویت میکنه، حتی باعث میشه که بخواین به دیگران کمک کنین. به همین خاطر بعضیا به شوخی میگن که توی این دور و زمانه همه ما نیاز داریم که اکسیتوسین اسنیف کنیم که بتونیم با همدیگه مهربونتر و دلسوزتر و همدلتر رفتار کنیم. چیزی که بیشتر آدما نمیدونن اینه که اکسیتوسین یه هورمون مربوط به استرس هست. در واقع شما وقتی که استرس دارین غده هیپوفیزتون این هورمون رو به بیرون خارج میکنه. وقتی که هورمون اکسیتوسین استخراج میشه باعث میشه که شما بخواید دنبال حمایت از دیگران باشین تا بخواید احساساتتون رو با دیگران در میون بگذارید. در واقع این هورمون میخواد بدونه که تو شرایط سخت یک نفر کنار شما هست که شما بتونین روش حساب باز بکنین یا بهش اطمینان بکنین یا باهاش حرف بزنین. این هورمون میخواد بدونه که شما در میان آدم‌هایی هستین که واقعاً بهتون اهمیت میدن. خب حالا اکسیتوسین چطوری به سلامت بدنمون کمک میکنه؟ این هورمون به احیا کردن سلول‌های قلب کمک میکنه که هر گونه آسیب ناشی از استرس رو بهبود ببخشن. پس در واقع وقتی شما زیر استرس زیادی قرار میگیرین و هورمون اکسیتوسین تو بدنتون ترشح میشه، این هورمون باعث میشه که بخواید سراغ دیگران برین، حالا یا به اونها کمک کنین یا با اونها حرف بزنین یا اونها به شما کمک بکنن و در واقع کل این فرایند باعث میشه که بهبود سریعتری پیدا بکنید و پاسخ سالمتری به استرستون بدین. پس وقتی شما تصمیم میگیرین که پاسختون به استرسی که دارین این باور باشه که برای من خوب هست این استرس، دو تا اتفاق رخ میده. You create the biology of courage. And when you choose to connect with others under stress, you can create resilience. خب حالا گاهی وقتا نمیشه با استرسمون دوست باشیم. حالا باید چیکار کنیم؟ اگر نمیتونین با استرستون دوست باشین، مراقبه کنین. ما در دنیای زندگی میکنیم که پر از سختی ها و مشکلاته و در بعضی از لحظات واقعاً سخت میشه که با استرس خودمون بخوایم به صورت مثبتی مواجه بشیم. خب در این لحظات چی کار بایستی بکنیم؟ هیچ کار نکنین. نه تلویزیون ببینین، نه درس بخونین، نه کار بکنین، نه معاشرت داشته باشین، نه بخورین، نه بخوابین، نه برین حموم، هیچ کار نکنین. میتونم قیافه متعجب همه شما رو الان تصور بکنم، اما اینا حرفای من نیست. اینا حرفای آقای اندی پودیکام هست که توی تد تاک معروف خودشون که بیش از 14 میلیون بار دیده شده این حرفا رو میگن. ایشون میگن که این ذهن ما که تحت استرس هست همون ذهنیه که ما ازش انتظار داریم که خلاق باشه، نوآور باشه، مواظب روابطمون با دیگران باشه، شاد باشه، مهربون باشه، تو وضعیت عاطفی پایدار و باثباتی باشه، ما رو جسما سر حال نگه داره و ما رو در بهترین عملکرد خودمون قرار بده. خب پس چرا ما با خودمون فکر نمی کنیم که ما هم باید مراقب مغزمون باشیم؟ اگر مراقب مغزمون و ذهنمون نباشیم، تو شرایط معمولی هم به خاطر اون بار استرسی که روی ذهنمون میاد دوباره استرس میگیریم. خب حالا باید چی کار کنیم؟ از ذهنتون مراقبت کنیم.
این یعنی چی؟ بعضیا فکر میکنن که هر وقت که استرس بگیرن بایستی برن سراغ مراقبه کردن و انگار مراقبه مثل یه آسپرینی میمونه که باید در هنگام مواجهه با استرس ها اونو بخوریمش. ولی در واقع مراقبه یک راه و روش پیشگیرانه در مقابل مواجهه با استرس هست که اینو بهتره که یک روتین زندگیمون قرار بدیم که همواره در طول زندگی به کارش ببریم، نه فقط وقتایی که تحت استرس قرار داریم. البته که روش‌های دیگه‌ای هم برای مقابله با استرس وجود داره. همونطور که خودتون میدونید بعضی در مواجهه با استرس غرق کارشون میشن، بعضی به خانواده و دوستانشون رجوع میکنن، بعضی تارک دنیا میشن، بعضی چیز میز میشکنن، بعضی دارو میخورن و موارد دیگه. وقتی که شما مراقبه میکنی شما در واقع بیشتر قدردان لحظه حالتون میشین و این باعث میشه که توی افکارتون گم نشین، حواستون پرت نشه و غرق در احساسات سخت و دشوارتون نشین و یاد میگیرین که چطور بیشتر در لحظه حال زندگی کنین. مطالعه‌ای در دانشگاه هاروارد میگه که ما در 47% مواقع غرق در افکار ناخرسندمون هستیم که همون باعث ایجاد نارضایتی و استرس در وجودمون میشه. ما به هر حال خیلی توی این دنیا نخواهیم بود. آیا شما میخواین که نصف اون مدت رو صرف افکار منفی بکنید؟ ناراحت کننده است که اگر که جوابتون بله باشه. مخصوصا وقتی که میتونی براش یه سری کارایی هم بکنی که اون کار میتونه مراقبه باشه. 10 دقیقه از روزتون رو سعی کنید که صرف کنید برای مراقبه کردن. به زمان حالتون بیشتر توجه بکنید، به بدنتون توجه بکنید، نفساتون رو بشمارید، رگای دستتون رو نگاه بکنید. بیشتر افراد فکر میکنن که مراقبه کردن یعنی اینکه فکر نکردن، ولی در واقع مراقبه کردن یعنی اینکه شما یه مقدار خودتو بکشی کنار و از دید نفر سوم به رفت آمد افکار منفی نگاه بکنی بدون اینکه قضاوتشون بکنی و فقط آرام و متمرکز اون رفت آمد رو نگاه بکنی. وقتی میگیم که عقب بشینی و استرستو نگاه بکنی یعنی چی؟ این توپو میبینی، فرض بکن که این توپ استرسمون باشه. اما همه زندگی که فقط این نیست. ما توی زندگی با توپ‌های دیگه و مشکلات دیگه و اتفاقات دیگه هم گلاویز هستیم و در ارتباطیم. حالا پس ما وقتی که داریم این استرسمون رو نگاه میکنیم به چیزهای دیگه هم اگه نگاه کنیم و هی بگیم که او استرس و هی بگیم که او استرس، او کار، او درس، او دانشگاه. اوپس. اینطوریه که گذر این استرس رو هی میبینیم که هی داره تکرار میشه و اینجوری نیستش که استرس بشه کل زندگیمون، بلکه استرس فقط یک توپ از در میان بقیه توپ‌های زندگیمون میشه که فقط هر چند وقت یک بار به ذهنمون میاد و اونو هی نگاهش میکنیم. مثلا وقتی که ما دندون درد داریم، خب اوکی مشکل مشخصه، یک دندونمون درد میکنه، راه حلم براش هست و این میشه کل اون چیزی که باعث ایجاد استرس یا تفکر استرس‌زا در ذهن ما بشه. ولی در عوض ما چی کار میکنیم؟ هر 20 ثانیه یک بار زبانمون رو میزنیم به دندونمون و میگیم آخ دندونم درد میکنه. دوباره 20 ثانیه بعد آخ دندونم درد میکنه و اینو هی تکرارش میکنیم. در صورتی که اگر از بالا بهش نگاه کنیم، فکت اینه که این استرسه که دندون من درد میکنه، اینه که خواهرم یا برادرم و خانواده‌ام همسرم کنار من هستن، اینه که کار خوب دارم، اینه که زندگیم داره میچرخه، اینه که دندونم درد میکنه. پس اون دندون درد یا اون استرس یکی از چیزهایی هستش که توی زندگی ما وجود داره. مراقبه کردن به خصوص اوایلش سخته. یادتون نره که وقتی که تازه شروع به مراقبه میکنید، مثل اون دندون درده، هر چند ثانیه یک بار ذهنتون متفرق و پراکنده میشه و بایستی که بیارین دوباره ذهنتون رو تو مسیر و بتونین که اون روند مراقبه رو ادامه بدین. ما نمیتونیم هر چیزی که تو زندگیمون رخ میده رو تغییرش بدیم، اما میتونیم روش مواجهه باهاش رو تغییر بدیم. پس دفعه دیگه که استرس گرفتین و نتونستین مثبت در موردش فکر بکنین، به خودتون فکر بکنین که اشکال نداره، به خودتون یه مدتی زمان بدین که اصلا بخواین هیچ کاری نکنین، برین بیرون، اصلا به آسمون نگاه بکنین، به صدای پرنده ها گوش بدین و با خودتون مهربون تر باشین. یادتون باشه که اینجا یکی هست که شما رو دوست داره، شما هم خودتون رو دوست داشته باشین. خیلی ممنون از این که این ویدیو رو دیدین. حالا شما بهم بگین که توی مواقع استرس‌ها چی کار میکنین. توی کامنت ها اگر نقدی، پیشنهادی، انتقادی دارین برام بنویسین. خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خداحافظ.